سلام دوستان یوتیوب، رسیدیم به نسخه 3.1 افزونه DF یوتیوب پرو که حالا ما نصبش میکنیم. از اول ببینیم که چه چیزایی بهش اضافه شده. منتظر میمونیم که نصب بشه. کلش 600 کیلوبایت، 658 کیلوبایت و توی اولین نصب ما وارد همچین پنلی میشیم. حالا یه توضیح کوچولو نسبت به نسخه های قبل و این نسخه جدید بدم که DF یوتیوب پرو یه افزونه کرومی هستش که به ما کمک میکنه که با پروداکتیویتی بالا بتونیم از یوتیوب استفاده کنیم و اون قسمت هایی که دوست نداریم و مزاحممون هستن رو حذف کنیم ازش. حالا نمونه عملیش رو بهتون توی ویدیو قبل گفتم، توی این ویدیو هم نشون میدم. اما توی نسخه 3 یه قسمت جذاب اضافه شده به اسم تایم منیجمنت که توی تایم منیجمنت ما میتونیم مقدار زمانی که هر روز میخوایم برای یوتیوب صرف کنیم رو اینجا تنظیم کنیم. به طور مثال من میخوام الان روی 60 دقیقه است، یعنی روزی 60 دقیقه یا 1 ساعت من میتونم توی یوتیوب باشم که حالا اینجا اینا اگه پین کنم تایمر اینجا میشموره برام. خیلی ساده، مثلا من این زمان رو میذارم روی 1 که بخوایم تستش کنیم. اوکی. و اگه اینجا هم ببینم، بذارین اینجوری بکشم اینور، اگر اینجا ببینم اینجا تایم 1 دقیقه ست شده و توی اوورویو هم ببینم 1 دقیقه ست شده. میتونیم اینا ببندیم و اینجا ما وارد یوتیوب میشیم. همونطور که میدونید از نسخه های قبل اینجا فوکوس مود واسه همون اضافه شده که اینم الان میگم که چی کار میکنه. روی مثلا میرم کانال لاراول و اینجا میخوام تستش کنم. به طور مثال مثلا میخوام این ویدیو رو ببینم از لاراول. اگه دقت کنید اینجا تایمر شروع میکنه به شمردن 37 36 35 34 که مقدار زمانی بود که توی تنظیمات من ست کردم که چقدر باشه برای امروزم که من روی 1 دقیقه تنظیم کردم. منتظر میمونم که این 1 دقیقه تموم بشه. تا این 1 دقیقه تموم میشه من این رو توضیح بدم. اگر رو این کلیک کنم بر اساس تنظیماتی که از قبل دادم اون قسمت هایی که دیسترکشن ایجاد میکنه برای من خیلی راحت از بین میرن و مخفی میشن و اگر هم خواستم برگردونم که خیلی راحت روی این کلیک میکنم و برمیگردم. حالا اگه دقت کنید ببینید من تایمم تموم شد. اینجا اگه دقت کنید تایمم 0 شده و به یه صفحه هدایت شدم که این صفحه امروز رو بهم میگه و یه شعار انگیزشی بهم میده و تو پایین صفحه میگه که تایمت واسه امروز تموم شده و برو به تسکای مهمترت برس. این در واقع کمک میکنه که ما فوکوس کنیم روی کارهای مهمی که داریم، نه صرفا مثل یه آدمی که فقط وقتش رو توی یوتیوب و واسه ویدیوهای بی ارزش میذاره. الان اگه من دوباره بخوام وارد یوتیوب بشم دوباره بلاک میشم، یعنی دیگه این افزونه به من اجازه نمیده که وارد یوتیوب بشم و بخوام که استفاده کنم. حالا اینجا یه گزینه اوورراید گذاشتیم. این اوورراید چیه؟ زمانهایی که ما توی یه نقطه خاصی از ویدیو هستیم، مثلا 1 دقیقه مونده تمام بشه، 2 دقیقه مونده تمام بشه، میخوایم که ازش استفاده کنیم، اوورراید رو میزنیم و ادامه ویدیو رو میبینیم. حالا من چون روی ویدیو خاصی اینجا کلیک نکرده بودم، یه تب جدید باز کرده بودم، اون ادامه ویدیو رو واسم نیاورده. اما اگه یه ویدیویی بود ادامهش رو میتونستم ببینم و تمومش کنم. اینجا هم اگه بیام توی تایم اوورراید شده، یعنی من روی اووررایدم دیگه، امروز کلا تایمم تموم شده و خیلی راحت میتونم توی تنظیماتم اینو ببینم. توی قسمت تایم منیجمنت یک سری تنظیمات خاص دیگه ای هم داریم. به طور مثال زمانهایی که دیلی تایم من ریسیت میشه میتونم اینجا تنظیم کنم. خیلی راحت ساعتش رو تنظیم کنم، شب و روزش رو تنظیم کنم و سیوش کنم و میتونم اوورراید رو بذارم یا نذارم. حالا من پیشنهاد میکنم اوورراید رو روی 0 بذارید، چون زمانی که شما میخواید که از یوتیوب دیگه استفاده نکنید اوورراید معنی نمیده واقعا که بخوایم استفاده کنم. حالا اینم واسه کسایی گذاشتیم که یهو مثلا میبینید 1 دقیقه از ویدیوش مونده و
یه جای مهمی از ویدیوش هست روی این کلیک میکنه و ادامهش رو میره. حالا من پیشنهاد میدم اینو روی 0 بذاریم یا حتی خاموشش کنیم، فرقی نمیکنه. حالا این تنظیمات بقیه هم که میبینید، اگه از یوتیوب خارج شدم یا تایمر پاوز بشه که الان هست، از یوتیوب خارج میشم تایمر پاوز میشه. حتی این گزینه رو ما واسه یوتیوب کیدز اضافه کردیم که بتونید واسه یوتیوب کیدزی که واسه بچه هاتون اضافه میکنید بتونید تایمر ست کنید و خیلی راحت وقتی که تایمش تموم شد توی یوتیوب کیدز قشنگ قطع میشه و اون صفحه ای که اینجا نشون دادم براش نشون داده میشه. اگه برم توی یوتیوب این صفحه براش نشون داده میشه. اینجا هم ببینید که شعارهای مختلفه بهمون نشون میده. حالا شعارها که نه، حرفای بزرگان رو اینجا نشون میده برامون. Small daily improvements over time lead to stunning results. رابین شارما. اگه دقت کنید چون override رو ما خاموش کردیم دیگه اینجا گزینه override نداریم. Time's up. Your time is over. Focus your important task. توی قسمت تنظیمات بیای ما یه قسمت خاص دیگه ای داریم به اسم Customize Limit for each day of week که توی این تنظیمات ما میتونیم نسبت به روزهای هفته زمانهای مشخصی رو تعیین کنیم. به طور مثال روزهای جمعه یا روزهای یک شنبه که من تعطیلم میتونم بگم که آقا یک شنبه من لیمیت نداشته باشم، میخوام کلا از یوتیوب استفاده کنم، یا اینکه من مثلا الان برای 3 شنبه میخوام اینو انتخاب کنم، میخوام بگم که روزهای 3 شنبه من 30 دقیقه باشه، 30 دقیقه باشه. حالا اینجا هم سیوش میکنم. واسه Tuesday نو لیمیت باشه، واسه Thursday 5 دقیقه باشه. اوکی، حالا سیوش هم دوباره میکنم و این سیو میشه برام. روزهای بعدی که من وارد یوتیوب میشم بر اساس تنظیماتی که اینجا وارد کردم تایمر من شروع میکنه به مصاحبه زمان که خیلی به درد بخور هست این داستان. و اگه من دوباره الان بیام روی یوتیوب دیگه اجازه نمیده استفاده کنم چون امروز هم تموم شده. و برای این سختگیری رو داریم که شما نتونید افزونه رو گول بزنید الکی زمان‌ها رو تغییر بدید، بلکه بتونید استفاده کنید از یوتیوب. این کمکمون میکنه که پروداکتیویتیمون بره بالا و فوکوسمون بره بالا و کارهای مهمترمون رو استفاده کنیم و کارهای مهمترمون رو ببریم جلو. و ناگفته نمونه که این پنل تنظیمات هم تازه اضافه شده و یه قسمت تایم لفت اضافه شده. دیسترکشن یکم آپدیت شده. این گزینه ها به طور مشخص کنار هم چیده شده. ما میتونیم تنظیمات مختلفی رو از اینجا بدیم، یا خاموشش کنیم یا روشنش کنیم، یا روی پرمننت مود بذاریم که به صورت دیفالت هر جوری که اینجا تنظیمات رو بدیم اگه روی پرمننت مود باشه یوتیوب اونجوری باز میشه. من میخوام وقتی یوتیوب باز شد برام نوتیفیکیشن نشون نده، اند اسکرین رو نشون نده، کریسپ رپر رو نشون نده و براوز هم نشون نده. اینجا سیو میکنم تنظیمات ها. از دفعه بعد که وارد یوتیوب شدم بر اساس این تنظیمات وارد یوتیوب میشن که اینا رو برام نشون نمیده. یه قسمت تایم منیجمنت اومده که 2 تا گزینه خیلی معروف رو گذاشتم اینجا، سیو لیمیت و اوورراید اینجا گذاشتم. اگه تنظیمات اضافه تری هم میخواد خیلی راحت روی مور سیتینگ میزنید و میایید اینجا تنظیمات مربوطه. و قسمت فیچر هم فیچرهایی که این افزونه داره براتون نوشتیم اینجا که الان روی نسخه 3.1.1 هستیم. یه قسمت جدید اضافه شده به افزونه که همین قسمت پنل هستش که توضیح دادم. خیلی راحت با کلیک روی، حالا اینا رو ببندیم، خیلی راحت با کلیک روی اینجا افزونه و تنظیمات ما میتونیم وارد تنظیماتش بشیم. اینجا مودمون رو نشون میده، اینجا تودی تایممون رو نشون میده و اینجا تایم لفتمون رو نشون میده. توی قسمت دیسترکشن هم ما میتونیم که اون دیسترکشنی که اونجا بود و تنظیماتش رو اینجا بدیم. توی قسمت آپدیت هایی که افزونه از نسخه 1 شروع کرده و اومده جلو و تا الان نسخه 3.1.1 هست نشون میده که چه چیزایی اضافه شده بهش. توی قسمت هلپ سنتر هم یه سری تیپ ها براتون گذاشتیم که چه جوری استفاده کنید از افزونه که میتونید اینا رو سریع مطالعه کنید
و بفهمید که چه جوریه. و در آخر اگه دوست داشتید افزونا رو، خیلی خوشحال میشیم که برامون ریت و ریویو بذارید داخل کروم وب استور که ما خوشحال بشیم و افزونا رو بیشتر توسعه بدیم که بتونید شما راحت تر باشید و فیچرهای جدیدتری بهش اضافه کنیم. امیدوارم که این ویدیو و این نسخه از افزونا رو دوست داشته باشید و هر تغییر جدیدی، هر فیچر جدید رو میخواید برامون کامنت کنید یا داخل زیر همین ویدیو توی یوتیوب یا توی خود اکستنشن کروم وب میتونید برامون کامنت بذارید که فیچرهای جدید رو براتون اضافه کنیم. مواظب خودتون باشید و خدا نگهدار.